مقالت سوم در علم نجوم و قضاوت منجم در آن علم. ابوریحان بیرونی در کتاب التفهیم فی صناعة التنجیم باب اول بگوید که مرد نام منجمی را سزاوار نشود تا در 4 علم او را قضاوتی نباشد: یکی هندسه، دوم حساب، سوم هیئت، چهارم احکام. اما هندسه صناعتی است که اندرو شناخته شود حال اوضاع خطوط و اشکال سطوح و مجسمات و آن نسبت کلی که مر مقادیر راست بدانچه او مقادیر است و آن نسبتی که مرو راست بدانچه او را اوضاع است و اشکال. و مشتمل است بر اصول او کتاب اقلیدس نجار که ثابت ابن قره دستی کرده است. اما حساب صناعتی است که اندرو شناخته شود حال انواع اعداد و خاصه هر نوعی از او در نفس خیش و حال نسبت اعداد به یکدیگر و تولد ایشان از یکدیگر و فروع او چون تنصیف و تضعیف و ضرب و قسمت و جمع و تفریق و جبر و مقابله. و مشتمل است اصول او را کتاب ارثماتیقی و فروع او را تکمله ابو منصور بغدادی یا صدباب سجزی. اما علم هیئت علمی است که شناخته شود اندرو حال اجزاء عالم علوی و سفلا و اشکال و اوضاع ایشان و نسبت ایشان با یکدیگر. بگو محمد. ببخشید اولواس فکر کنم، نه؟ نمیدونم، حتما. مرسا تا همین رو خواستی بگی؟ نه ببین اینجا که گفته اقلیدس نجار، بعد توی چیزش گفته، توضیحاتش گفته که به نجار مهندس و به مهندس هم نجار میگفتن، یعنی گاهی نجار یعنی مهندس. بعد حالا یادتون بیاد که در مورد کی بود، لقمان بود یا سلجوق بود، گفته بود که خرگاه تراش بود. شاید مهندس بوده یارو، نجار به این معنا. به اون شکل. حالا علوا و سفلا و اشکال مچکم و اشکال اوضاع ایشان و نسبت ایشان با یکدیگر و مقادیر و ابعادی که میان ایشان است و حال آن حرکات که مر کواکب راست و افلاک را و تعدیل کره ها و قطعه های دایره ها که بدون این حرکات تمام می شود. و مشتمل است بر این کتاب این علم را کتاب مجستی و بهترین تفسیرها و بهترین شرحهای او تفسیر نیریزی است و مجستی شفا. اما فروع این علم زیج هاست و علم تقاویم. اما علم احکام از فروع علم طبیعی است و خاصیت او تخمین است. به تخمین. بگو علی. اون مجستی شفا که میگه شفای ابن سیناست منظورش؟ لابد. اینو از قول ابوریحان هنوز داره میگه یا تموم شد حرف ابوریحان خودشو داره میگه؟ نه فکر کنم ابوریحان گفته بود این 4 چیز رو باید بدونه، حالا این داره توضیح میده. بفرمایید. ببخشید مجستی چیه؟ مجستی کتاب بطلمیوسه. بطلمیوس در واقع عالم اسکندرانی که نجوم قدیم رو تحقیق کرده. کلمه اصلش یونانیه دیگه، مثل ارثماتیقی که همون اریتمتیکه دیگه، یعنی حساب به یونانی. سام بگو. اینجوری که دارم میبینم جوزجانی کتاب شفا رو نوشته مجستی شفا، یعنی همون باید باشه، همون کتاب ابن سینا منظور، یعنی اون شرح مجستی که ابن سینا در شفا آورد. تخمین خیلی جالبه که اینجا اومده و یه جا من خونده بودم، یعنی الان یادم نیست، فکر کنم خدا خونده بودم که ریشه کلمه تخمینم فارسیه. الان یادم نیست چی بود، ولی یعنی معربه به طرز پیچیده، مثل خود هندسه که 3-4 بار بحث کردیم که همون اندازه است که مقدار ریشش. و مقصود از او استدلال است از اشکال کواکب به قیاس با یکدیگر و به قیاس احتمالاً درج و بروج بر فیضان آن حوادثی که به حرکات ایشان فایز شود. من کسا نفرد. سام بگو.
چون گفتی و من نمیدونستم، نوشته از خمانای فارسی به معنی شک و ظن است. همون گمان. بله، مفاتیح العلوم اینو نوشته بوده. بعد به خدا اضافه کرده خمانا به احتمال قوی همان گمان فارسی است. آره من همین متشکرم. منم متشکرم. الان علم احکام مثلا الان چی بهش میگن؟ نوشته که یکی از دارم از رو کتابخونه موزه ملک میخونم. یکی از دستاوردهای مهم ستاره شناسی دوره اسلامی دقت در تعقیب حرکت سیارات در آسمان و زیر نظر داشتن این حرکت ها بود. به این میگفتن علم احکام در نجوم. علم احکام نجومه. اگه دوست دارید ادامه بدم بخونم، ولی میتونید بخونید، سرچ کنید. بخونم. میگه که این کار در رصدخانه‌ها هر شب به طور پیاپی سالها به وسیله ابزار ستاره شناسی در رصدخانه انجام میشد. طبیعی است که دقت در بررسی حرکت ستارگان نیازمند سازوکاری برای ثبت داده‌های به دست آمده از رصد در طول ماه‌ها و سالها نیاز داشت. جمله بندی‌ها عالیه. بنابراین ستاره شناسان دوره اسلامی با استفاده از نظام عددنویسی هندی و با استفاده از نظام محاسباتی ریاضی شصتگانی بابلی شروع به ثبت داده‌های خود در کتاب‌هایی کردند که به صورت جدول‌هایی تهیه می‌شدند. این کتاب‌ها زیج شامل مجموعه دستاوردهای نجوم رصدی یا محاسباتی گروهی از ستاره شناسان در رصدخانه‌ها بوده. درود بر جالی مخلصیم که به حرکات ایشان فائز شود و از احوال ادوار عالم و ملک و ممالک و بلدان و موالید. اینجاهاش دیگه همون بود که من گفتم دیگه. این تیکش دیگه اون اضافاتشه دیگه. قبول کن که این تیکش دیگه رحمالیه. بله. یعنی کلی کار جالب میکردن ولی آخر میزنن همشو چیز میکردن. برای حال ادوار عالم و ملک و ممالک و بلدان و موالید و تحاویل و تساگیر و اختیارات و مسائل و مشتمل است به جان چه برشمردیم تصانیف ابو معشر بلخی و احمد عبدالجلیل سجزی و ابو ریحان بیرونی و گوشیار جیلی. پس منجم باید که مردی بود زکی النفس، زکی الخلق، رضی الخلق، نه ببخشید چون ازم تعریف کردی خوشحالم شد. زکی النفس، زکی الخلق، رضی الخلق و گویی اتهو یا چی؟ اته یا اته یعنی دلشدگی و بیعقلی. خب اوت هم اومده. ات اوت دلشدگی و بیعقلی. اتهو جنون و کهانت از شرایط این باب است. جان اتهو جنون و کهانت از شرایط این باب است، یعنی باید بیعقل و مجنون و فالگو باشه و از لوازم این صناعت. و منجم که احکام خواهد بگو سامان. میبینی توی زیرنویسم ظاهرا توی نسخه هایی وگویی این بوده. یعنی سوالم بوده واسه مستنسخ ها که چرا. شاید مثلا خودش هم داره طعنه میزنه، یعنی انقدر مثلا کار سختیه که مثلا انگار مثلا باید یه همچین یعنی این تخصص اگه داشته باشی دیگه کار شبیه مثلا الان که میگم مثلا دانشمندا مثلا کلیشه انیشتین داری موهاشون وزوزیه، یه همچین چیز هم هست که انگار مثلا اینا دیگه خلوچل میشن دیگه منجما. و از لوازم این صناعت و منجم که احکام خواهد گفت باید که سهم الغیب در طالع دارد، یعنی تیر غیب ها. سهم نزد منجمان عبارت است از بخش معین از فلک البروج و سهم‌ها نزد ایشان بسیارند، مثل سهم السعادکان و سهم القمر نیز گویند و سهم الغیب و سهم الایام و سهم غلامان و کنیزکان. نه اما سهم الغیب بروز از قمر گیرند و به شب از شمس به روز از قمر گیرند و به شب از شمس و درجه طالع بیافزایند و از طالع سیگان افکنند و آنچه بر آید موضع سهم غیب بود. ما که هیچی نفهمیدیم ولی فکر کنم اصطلاح تیر غیب حداقل فهمیدیم از کجا میاد. سامان علامه زنده بود. عالیه.
ولی معنیشو نفهمیدم بالاخره. نمی‌کنم به تیر غیب رفتی داشته. نه لغتش رو کنم از اینجا میاد ولی معنیش نه دیگه. معنی من این چیزی که نوشته بود من برداشت کردم که تأثیر شمس یا قمر وقتی که معلوم نیستن، یعنی مثلا تأثیر قمر در روز، آره طالع طرف رو تو روز بخوای ببینی، حالا مثلا جای خورشید که مشخصه، جای قمر که مشخص نیستن باید بدونی، یا برعکس مثلا بخوای ببینی الان ساعت سعده یا نحسه، در عین حالی که ماه دیده نمیشه تو باید بدونی کجاست که بتونی تأثیرش رو چیز کنی. درسته. این الان من اینو فهمیدم. آره ولی من حدس منندی زدم که تیر غیبم ترجمه غلط سهم الغیبه. سهم اگه به معنی تیر ترجمه کنی به اشتباه، اون وقت بگی که در واقع فلک در واقع تو رو چیز کرده، سهم الغیب زد. آره خب پس چی شد؟ و خداوند چی شد؟ و منجم که احکام خواهد گفت باید که سهم الغیب در طالع دارد یا به جای نیک از طالع. و خداوند خانه نرو پایین. و خداوند خانه سهم الغیب مسعود و در موضعی محمود تا آنچه گوید از احکام به صواب نزدیک باشد. بفهمید؟ ببین دارم توی فرهنگ اصطلاحات نجومی نگاه میکنم، همونی که برای همه فرستادم. این سهم هر چیزی یه معنای مشخص داره. مثلا سهم الغیب سهم آفتابه که به تیر قضا، تیر تقدیر، سرنوشت، نصیب، طالع، مرگ و اجل هم مرتبطه. سهم الفت مال زهره، سهم پیروزی مال مشتریه. اینجوریه. یعنی اینجا سهم به معنی تیره یا به معنی بخش؟ ببین یه بار دیگه هم خوندیم، اون تیر رو در نظر بگیر، یعنی اون تیره تو ذهنت باشه، ولی سهم یه همونی که سهمی ازش مونده، قسمتی از مثلا قطر دایره. بذار بخونم. بخشی از شعاع دایره، بخشی از قطر دایره است که به وسیله و تراز آن جدا شده، ما بین قوس دایره و وتر قرار گیرد. آقا الان من این چیزی شاید تو گفته بودی، من الان به اسم خودم دارم به اشتباه میزنم، ولی سهمی رو به این دلیل میگن سهمی که همون تیر پرتابه. من من اندیه که مطمئنم درست میگم. بله درسته. تو تک تک این مواردی هم که مثال زده از سهم‌های مختلف، مثالایی که آورده می‌بینیم که مثلا خیلی جاها تیر اصلا به جاش اومده تو فارسی، یعنی خود ابوریحان یه جای تیر آورده به جای سهم. عالی. سهم سعادت هم مال ماهه قمر. یعنی سهم سعادت ماه، سهم الغیب مال خورشیده. بذار اینم بخونم. سهم در معنی قسمت در نزد منجمان عبارت است از بخش معینی از فلک ثوابت و فلک البروج و در احکام نجومی برای هر سیاره سهمی است متناسب با چشی آن پاک شده و در هر یک از خانه ها سهامی در نظر گرفتن. همون وتر، بین وتر و اون سهمی. خیلی پیشته شد. خب حالا این داره چی میگه؟ میگه منجم باید خودش طالعش خوب باشه تا بتونه بفهمه طالعو. نه دیگه داره میگه باید بشناسه. باید بشناسه. خب پس شرایط منجم یکی آن است که مجمل الاصول گوشیار یاد دارد و کار مهتر پیوسته مطالعه میکند و قانون مسعودی و جامع شاهی مینگرد تا معلومات و متصورات او تازه ماند. بفرمایید. اون کار مهتر اسم کتابه، کتاب نجوم. کار مهتر نوشته اونم نوشته کوشیاره یا نه؟ نگاه کنم. یه کار مهتر پیوسته مطالعه میکنه. من فکر کردم مثلا حواسش به چیزش باشه و اربابش باشه. کار اساتید رو مثلا. تعریف حسن ابن الخصیب از حذاق منجمین قرن دوم هجری، معاصر یحیی ابن خالد برمکی. قانون مسعودی